قومای گل سلام. آغای حبیب علیزادہ کسته از ما یک سوال پرسان کده دیگه او سوال در صورت کامنت پرسان کردم خاطر ما کسته اول کامنت از نرمی خانم که شما خبر باشین سوال از چیز است باز ما کوشش مونوم حتی لمکان مورد کسته جواب شی بیدوم. خب سوال از نا کسته ای ترسته مونگا آغای خداداد شما که به حیثیت یک بیولوژیست در ارتقا هم باور دارین و همزمان یک آدمی مذهبی هم هستین. آیا بعض وقتا فکر کردین که دین و سائنس کسته همخوانی ندارن، یعنی اینا کسته دو مختلف چیز هستن؟ اگر همچنین فکر به ذهن شما رسیده مطلب اگر می سوال که دین و سائنس کسته قریبی همخوانی نداره در ذهن شما رسیده، چی وقت و بابت کدام دلیل شما کسته شما گوته وقت یا بابت گو دلیل در مذهب کسته شک کردین؟ دیگه اینی کسته سوال ازی است. خب دیگه ما از خاطر ازی که در جای زور بگرم لکایی کنم که جواب ازی در یک نفر برسم کوشش نمید کسته در صورتی ویڈیو گفتم جور کن وجه چی است که این سوال ازی پیشم کسته از ما شده و دویمی ترسته که کسته براد یک او تا تاپیک است که بسیار زیاد دیگه آدم هم میتنه قد ازی چیزا کنه در گو نگو استیجی لایف خو کسته دزی سوچ و دزی فکر کسته بوفته باز امزو خاطر ما می کسته یک برادر انترست والا است، یعنی کسته در نظر من دیگه هم کسته میتنه ازی جواب کسته در یک نگل شکل کسته بینیفیت بکره. البته ای دمانی یک ویدیو نخواد کسته تسلی بخش جواب دادش نمز خاطر اگر شما مزید سوالات داشتین درباره زی تاپیک یا درباره کو تاپیک دیگه ضرور از ما برسن ما کوشش کنم حتی امکان کسته جواب بدم. خب در نظر از ما کسته ای سوال کسته دو اکسپکت داره بدم خاطر کسته ما کوشش کنم هر دو اکسپکت زیر کسته جواب شی بدم. یکی است که باور بله ارتقا و باور بله مذهبی بله مذهب کسته. آیا این دو چیز کسته از یک دیگه کسته جداست؟ چرک موقع به ارتقا رو میزنی بس ارتقا بخشی ساینس است باز امزو خاطر کسته ما کسته جواب زیر کسته این دزی ویدیو کسته لیمیتد در ارتقا میلم در نسبت ازی که در ساینس میلم چرکی بس برادر اسپکترم شه و از منی زی تاپیک کسته مو برو بدر بشه اگر مطلب مو تر اوورال کسته گب دی چرکی دور دراز والا کسته بیسه باوجود ازی کسته ستیل ای دور دراز بیسه ما کوشش می کسته ای را مختصر کنم. اولی است که ما ذات از خود کسته جواب شر کسته بیدم ذاتی سوال را از بعد کسته بله اولوشن ورچه ذاتی والا کسته مختصره ما بر اول جواب بدم بس بله اولوشن ورچه که است بود دور دراز تر است بس ما کوشش کنم که تکنیکال نباشه مطلب کسته اکیدمیک نباشه بلکه عامیانه باشه چرکی ما چینل برای عام آدم است عام فهم است چینل ساینسی نی است یک ویلاگ است. به هر حال اگر شما گو اکیدمیک والا سوال دارین ساینتیفیک والا دارین بزور هم آدم ما میتونم برای این کستم بوری. خب به هر حال اول کستم موری طرفی ذاتی اکسپکت ازی کستم برای این کستم ما شما چند مثال کستم میدم ادوایزر از ما کستم خود چی کسته یک ایولوشنری کسته بیولوژیست منده بود که دیگه همی تر مطلب یک روز مو طرفی فیلد که مرفتیم فیلد از مو کسته تقریبا نو ایریه که مطلب مو بلیش ریسرچ مکردیم مثلا در سیتی که ما میشنو میکسته در اپ استیت نیویارک در نامی بینگمتن است بس او ایریه که مو مکردی او کسته نزدیکی پایتخت نیویارک استیت است او پایتخت نیویارک استیت در نام البینی است دیگه او چیزا که ریسرچ که مو کدو طرفی نزدیک البینی است. البته مو که زینچ که موری از بینگمتن طرف البینی که موری و طرف نورت باز او ریسرچ مو کم طرف ایست بدم زو خاطر کستم از این تا البینی تو بود تقریبا یک گنٹه راه لگا لیکن وقتی که مو طرف نورت کلوز د البینی ورسید باز مو طرف ایست موو کړ بدم زو خاطر کستم مو د ریسرچ ایریز مو زینچ تقریبا 2 تا 2.5 گنٹه ड्राइव است دیگه بس دمزی دوران که تو دو موقع فیلد مرافتی 2 گنٹه یک طرف ड्राइव کدم مرافتی دو دفعه دیگه طرف میادین تقریبا 5 گنٹه داشتی منی گاڑی که است بدمزی خاطر که مختلف ٹاپیکا که مو جن ڈسکس مکدی اوورال دیگه مطلب بندار والا اسٹایل لیکن چرکی اینچ که دو آدم اردوش استودنت ساینس یا ساینتیست مگین رنگ شما در نظر شما که مور سوتیبل است مور ڈسکشن هم کردیم بس او کسی یک دفعه از ما
یک مطلب دیسکشنی مذهب و ساینس کسته چند دفعه چلید، مطلب ما کسته چند اکسپیکت کسته شمار میکنم. یک دفعه ما پرسان کرد خب تو که مطلب استودنت ساینس هستی، تو کسته چطور کسته چر مذهبی چه زمانی چر مذهب مطلب تو مذهبی هستی. دیگه برای جو کسته عموم روز والا کسته مختصر جواب از ما کسته بسیار مختصر بود. یک مذهب کسته هیلپ منه که تو دیسپلین باشی منه لایف کسته. مطلب این قضیه قبض مو بود بزو کسته اگری کردی بس ختم شد دیسکشن انو چی که یک اکسپیکت یک تصوری است که مطلب مذهب واقعی آدم را کسته دیسپلین و شما هم کسته خبرین مطلب کسته 3 وقت کسته شما نماز خوب میخوانین، مطلب یک هیلدی چیز است که مطلب تو مطابق تایم کسته بس یک کمیتمنت است که تو منی و تو هیلپ منه مطلب منی تایم منیجمنت کدو کسته منی چیزی تو کسته مطلب در نظر از ما کسته یک خودی پرسنل لایف که تو دیسپلین میره و برای ما از ذاتن کسته بسیار امپورتنت است. دیگه اکسپیکت کسته مثلا کسته مای روزه است مطلب سلف دیسپلین کدو کسته میخواه و این سلف دیسپلین کسته برای ما کسته بسیار امپورتنت، خاص طور پر هیلث وایز کسته که تو یک ما مطلب خود خورچ زمانی بسیار کسته امپورتنت است. و تو هیلپ هم منچر که مطلب تو پارت یک گروپ هستی دیگه کسته اینا ساینسی جوابانی خو نه کسته ذاتی اکسپیکت است که ما برای ساینس کسته جواب شما دیگه ما وقتی که مطلب برایش تشریح کردم و دیگه کسته گبی مورالیتی و ایتکس که ما اونجم کسته چرکی تور کوشش تور کسته آسان ونه برای تور ریفلکت کنی یا چیزا کنی بدم تو خاطر کسته سلف دیسپلین را کسته ازول یازم کسته برای تو آسان ونه برای تو کسته مطلب یک اکسپیکت بود که مطلب ما گفتم خب بدینال یک دیسکشن دیگه مو داشتی درباره باوری آخرت کسته. خب بس مطلب ما اور گفتم که مطلب ایڈوائزرز ما پرسان کرد درباره آخرت مطلب تو چطور مطلب تو چطور سوچ منی بس ما گفتم ارلی آن اینم کسته زمانه سکول لیول کسته مطلب یک آرگیومنت که مو مطلب داشتی درباره این چیزا کسته بس مو ریشنالیتی مو آرگیومنت کسته ما قد ایڈوائزر شیر کردم بس ما قد شما کسته شیر ما در جایزی که ما بگم که مطلب قرآن چیز گفته حدیث چیز گفته آخرت چیز گفته اونا کسته یک سایت کسته مومن کسته گبی ریشنالیتی کسته کبش میزنه. خب چرا که مطلب هر چقدر انسان که مرده خب اونا کسته هیچ کدام شافص نماده که بگه مطلب در زو دنیا کسته آخرت است یا نی است. پس ریشنل جواب زو کسته ای است که مو خبر نی. خب پس وقتی که تو دوباره از خبر نی که لایف کسته زندگی آخرت یا عالم آخرت کسته وجود داره مطلب پیش است تو کسته دو چیزا ممنه یا که وجود داره یا که نداره دو سیچویشن 50-50 دیگه مطلب میتر که تو که مطلب شیر خط که بازی نی تو خبر نی که شیر میشه یا خط میشه 50-50 چانسز است اینجا کسته 50-50 چانسز یا که است یا که نیه ریشنل گبی است. پس یک آدمی که عقلمند یک آدم که ریشنل او مطلب چیکار من خب پس وقتی که تو مطلب 50-50 چانس داشتی باید تو کسته آردو اکسپیکتر کسته بگیری. اگر فر مثال تو گفتی که باور داری که مطلب لایف افتر دیت کسته نیه خب پس اگر فر مثال تو فوت کردی رفتی در عالم آخرت کسته اگر نبود اگر وجود نداشت تو نه نقصان نه تاوان نه لیکن اگر پر مثال تو یقین نداری بلیش خب مثلا کسته تو فوت کردی تو در عالم منج بوری که منج بود مطلب 50% اگر است بس تو انج تاوان کردی صحیح. پس یک آدم دیگه در اپوزیت ازو کسته مو میگری و آدم را که مطلب یقین داره که مطلب عالم آخرت است. خب فرض که آدم فوت کرد بعد ازو کسته وش کرد که عالم آخرت وجود نداره و نقصان نکرد دیگه چیز نقصان کرد مطلب یک دیسپلینড وی آف لایف را کسته زندگی کرد بس ختم شد زندگیش ختم. پس اگر واقعی دوزون جی عالم آخرت وجود داشت بس یک کسته چیکار میشه مطلب یک کسته برای جو چرک تیار کردم عادت مطلب یک کسته بینیفیت شمونه. خب پس دوباره کسته ما سوال خموگم سمرایز نما میره کسته یعنی وقتی که مطلب مو دوباره عالم آخرت میگه مو خبر نی حقیقت این است که مو خبر نی کس نماده از اینج کسته. خب
پس برای مو کسته دو چانس است خب یا که اونجی اگزیست مونه عالم آخرت یا که اگزیست نمونه. اگر اگزیست نکد آدم فوت کردی خو هیچ توان نمونه. لیکن اگر اگزیست هم کرد وی که باور نداشت اومده منه نقصان موره، لیکن وی که باور داشت ولیش خود اختیار کرده اومده ده بینیفیت ماه. اینی مطلب یک ریشنل جواب کسته. جواب از ما کسته ای بود که مطلب ما گفتم چرکی مو کسته خبر نی مطلب اینی کسته سیچویشن مطلب ساینتیفیک جواب نیه خو مطلب گبی ساینس انجینیر گبی ریشنالیتی رو مو کسته گبش میزنه، یعنی گبی عقل رو کسته مو کسته گبش میزنه خو مطلب یک فلسفیانه والا کسته یک لاجیکل یک منطقی جواب کسته برایش کسته خو اینی کسته دو اکسپیکت کسته از لحاظی ذاتی شد خو یک اکسپیکتی دیگه که مطلب ایڈوائزر رو نکده لیکن عام آدم ها کسته از ما نارملی کسته سوال شده درباره مذهب کسته ما تصوری مذهب کسته ما چطور کسته توقن خو مذهب کسته در نظر از ما کسته یک ایولوشنری اسپیکت ما باز میگیری خو وی سیش هم است و ما باز میگیری مذهب در نظر از ما که مطلب حضرتی خچر که ما دمانه خاندانی اسلامی پیدا شده مسلمان پیدا شده بودم زو خاطر تصورات از من کسته از اسلام کسته ما کو بس امی اکسپیکت مر اترکت که مطلب ما میگی خو اسلام کسته یک دینی فطرت است خو بس اینی قصگه وقتی که ما میگی اسلام دینی فطرت است پس برای از ما کسته او آدمایی که فطرت را چه زمانه مطلب او کسته پریسیدنس داره یعنی مطلب فوقیت داره خب انال فرض کو که یک دانه عالم دین باید پیش از ما کسته خب یک دانه کسته ساینتیست باید خب اردوش کسته بله یک گپ خو کسته اختلاف کنه و او گپ کسته دوباره فطرت باشه یعنی دوباره کسته دوباره نیچر باشه. فرض کو که می خود کانسپت ایولوشن کسته وقتی کانسپت ایولوشن او آدمایی که مطلب یک ساینس کسته خود یک تردیشن داره که ایولوشن کسته اونا اکسپیکت کده ایویدنس کسته کلیکت کده مشاهدات برش ورده در اینچ کسته گو عالم دین باید بگه یار ما کسته اعتقار قبول ندارم ما مگم اعتقار کسته که تو قبول نداره چرا که تو دمانیزی کسته ریسرچ نکده چرا که تو دمانیزی چیزایت نداره رولت نداره کنتریبیوشن نداره مو کسته چند صد سال که مطلب ارتقای مطلب مدرن ارتقا کسته چند صد سال کسته هیستری کسته برش داره خو مطلب پیش از داروین را کسته ما کپ نیستم خو حتی که در دور داروین هم کسته تقریبا مو میتونه بگه 1.5 سال کسته هیستری داره که هزارها آدم ها کسته دبلیزی کسته ریسرچ کرده هم فاسیل بیسد شده هم ژنتیک بیسد شده کسته چیزا کسته ایویدنس کافی باری ماش کسته بسیار کلان ساید است و از او کسته تکنولوژی هم بدرشته اپلیکیشنز هم کسته برش داشته فرق نمونه که یک مذهبی اسکالر چی قصد کرده باشه اگر او کسته ما دبنی معامله ارتقا گمزنه چرکی او کسته زیرو کنتریبیوشن منیزی داره زیرو ریسرچ داره بس ما مگم کسته تو صحیح تو حدیث خبره صحیح تو مطلب قرآن خبره صحیح مطلب تو چیزر خبره لیکن چرکی این ایری اکسپرتیز است دنیا تو اینجی نه کنتریبیوشن داشته نه تو چیزر داره وای کسته نیچر ساینسدان خاص گرده خود بدر نه از من چیزی خود بدر نه کسته بیسد اون چیزای او بیسد ان نیچر است و حتی مطابق یک چیزام کسته که مو بگی اسلام کسته دین فطرت است پس ساینسدان کسته فطرت را بهتر مقام نسبت از عالم دین کی صرف د حدیث و قرآن و اکسپرتیز منیزو ایریش است صحیح است پس این کسته ما ساینس را کسته فوقیت میتونم ما این کسته گبی عالم دین را گوش نمونه خب فوقیت از ما کسته گب از است چرکو اکسپرتیز هم تر تمامی میڈیکل ساینس کسته موقع شمایی فرض سال درباره دوائی که باید ما کسته گبی عالم دین را گوش نمونه معامله دوائی خب ما کسته گبی یک دکتر را کسته گوش نمونه گبی یک آدمی که نیوتریشنیست است ما گب حضور فوقیت میتونم گبی یک دکتر ما فوقیت میدم گبی یک کمیستر کسته ما فوقیت میدم درباره چیزا کسته درباره زمین و درباره یونیورس که باید ما کسته گبی فیزیسیست و گبی استرونومرز کسته فوقیت میدم یعنی یک اوتر اکسپیکت است که مطلب ما چیزا نیست مطلب ایریه مذهبی علما نیه خب مذهب ساینس است که ما آنچه که بسته پرفرنس میدم
اگر چو خلاف عقیده ما بوره، اگر چو ریفیوت کنه عقیده ما، اگر چو کسته چیزی ما عقیده کنه چرکو ایریش است. خب و دا دین، اگر ما بگیم دین اسلام دین فطرت است، پس جانورا کسته ارتقا که شده، آدما که ارتقا شده، اینا کسته پارت فطرت. خب فیزیکس پارت فطرت، کیمستری پارت فطرت است. پس اگر گو کسی گو آیدیا داره که کسته قد کیمستری کانترادکٹ نہیں، قد فزکس کانترادکٹ نہیں، یا پر مثال کستا قد بایولوجی کو ایکسپیکٹ کانترادکٹ نه. بس او کستا مطلب شستا که او کستا یا صحیح نه فهمیده، یا که مطلب او بنیاد زو آیدیا و کانسپت که دبلی زو احادیث استا، چرا که مو خبره که احادیث که ریکارد شده اونا تایم لگه دبلیش کستا و مردما منیزی کستا کلو ملغوبه شده، این مردما از خودون کستا منیش کافی ایڈیشن شده. خب هر رنگ ریکارد هیستری تو میتونه بلیش شک کنی. صحیح است. بس صحیح ریکارد کسته منیش کسته نشته باشه. پس ما کسته چرا یک چیزی که اکسپریمنت باشه، یک چیزی که مطلب بیسد آن اویدنس است، بیسد آن مشاهدات است، ما ور کسته ولی زو ورا فوقیت میدم. البته این چی کسته ما باید یک چیز در ذهن بگیریم که ساینس کسته همیشه تبدیل میشه. خب تبدیل در ساینس که قوانین قدرت هم میفهم ایسته که فهم از مو کسته اوور تایم کسته دیولپ میشه، اوور تایم کسته. پس هر کب که مو منی ساینس میگه مو کسته ایر ساینس خوبی داره که مطلب او همیشه توری چانس میده که مطلب تو میگه ما میتونم غلط چنم، حتی که خود یک ساینتیست کوشش نکنه خود چی که هایپوتزیس خود خورا ایدیاز خود خورا غلط ثابت کنه. پس غلط ثابت شدو هرت نمون آدم را. خب غلط ثابت شدو تو کسته پیش موکم کسته تر سالید و جامد کسته مو ندارم. مو میگی مطلب دبای امی ابزرویشن کی مودره یا امی ایکسپلینیشن کی داره فی الحال مطابق فهم از مو علمی کسته بهترین است. صحیح است. پس اینال مطابق کانسپتی که مطلب ما در از مذهب میگرم که مطلب ما میگم که دین اسلام کسته مطلب اگر مو بگی دین کسته بنیاد دبل فطرت شده و او کسته. پس این کسته وقتی که مو فهم شد مو میگری بهترین سورس فهم از مو کسته یک چندن روایات، یک چندن احادیث نیه از او که بهتر برای از مو است که مطلب مو او چیزار بگیری که بیسد آن اویدنس است، بیسد آن اکسپریمنت است، یعنی بیسد بهترین فهم از مو، بیسد بهترین ریشنالیتی است. و دویم کانسپت که مو میگیری این است که مو میگی که است اولین پیغمبر که مطلب تر خدا داده او که است عقل توست. هر چیز که خلاف عقل تو مور، خلاف شعور تو مور، خلاف اویدنس مور، خلاف اکسپریمنت مور، اور کسته ماولش داوت مونم. صحیح است. داوت کسته ما کسته دزی سنسنم کی اونچ کسته فهما کسته صحیح نشده یا ریکارڈا کسته برش کسته صحیح نشده. یعنی کانسپتی ذاتی از ماست. خب این مطلب ما کسته دوباره ریپیٹ نم تاکہ من ایزی کسته گو مسکانسپشن کسته منش نہیں. خب وقت کی معاملات مذهبی کی باید اونجی جای علماء است. خب جای چیزایش است اونا حق داره، اونا چیزی داره. لیکن وقت کی معاملے نیچر باید، وقت کی معاملے سائنس باید، چاہے کہ مطلب نیچر ما که وقت مکن براڈ چیزم کو، چاہے کہ ایولوشن انسان باشه، جانورا باشه، چاہے کہ مطلب نیچر باشه. یعنی ما معاملے باغبانی که است ما رفته گو عالم پرسان نم خب ما کسته یک باغبان کسته پرسان، معاملے نیوتریشن که است ما یک نیوتریشنیست پرسان خب معاملے ڈاکٹر هم از ڈاکٹر پرسان، معاملے سائنس هم سائنس پرسان، معاملے یونیورس هم که است ما از گو فیزیسیست که است ما میگم. یعنی اینجی کسته ما او ایریر کسته بریش کسته بگیری. خب اینی کسته شد معامله ذاتی اکسپیکت ازی و ما چرا فالورم از خاطر دیکی مذهب کسته مرا کسته چیزا میده، مرا کسته این امکان رو میده که ما کسته مطلب یک اخلاقیات بنیاد یک اخلاقیات خور یک دیسپلینری چیزه کن و یک چیز است که هزارها سال کسته مردمه کسته بلیشی چیزه شده و او کسته ورک منه، یعنی کارم ده. یعنی مطلب سوسایتی رو کرو بینفیت نده، سوسایتی کسته یک چیز رو کسته خود کسته از بین مور بزمزو خاطر کسته بریزم کسته یک تمپلیت منه، یک طریقه کار است که عمره موقع میده که مطلب ما کسته لایف ور کسته دیسپلین ورون چای که از لحاظ خوراک مطلب کسته ما مای روزر گفتم هیلت وایز خوراک وایز کسته امو تر کسته از منی رفتار که منی سوسایتی تو رفتار نی قدیگاه چیزا منی او مطلب یعنی سوشل ایکسپیکٹ کسته اونجا کسته تو مذهب کسته دیسپلین کسته مونه و امو تر کسته ذاتی لایف هم که مثلا کسته تو نمازای تو میخوانی مطلب وقت منیجمنت و تایم منیجمنت و پرسنل چیزی. به هر حال
مطلب کسته مر کسته انت کوشش نکی یک دیسپلین بده. خب این حال معامله زیمات کی آیا ساینس و مذهب کسته من یک کانترادیکشن داره. این حال کسته ما دویمه اکسپیکت کسته جواب بده. جواب ایزی کی مطلب او ساینتیفیک کسته. خب مسئله درسته کی از لحاظ ایولوشنری بیولوژی کسته ریلیجن کسته ایوالو کده. اما که مطلب خود انسان ها کسته ایوالو کده، اما که خود انسان ها ارتقا کده، مذهب هم کسته ارتقا کده. خب پس منی ساینس کسته مذهب کسته یک ٹاپیکی کسته ساینس است و اور کسته اینا اما که فرض کو کی یک جانور کسته مطلب چیز است، مطلب حسین نیچر است حساب کنو که اور مو کسته استدی نی. مذهب هم کسته حسین نیچر است و ای ایوالو کده. و اور کسته دزی ایکسپیکٹ ناتونه که هر رنگ سوسایتی که تو توکنی اکراس ورلد که تو توکنی تمامی سوسایتی ها کستن اکراس هیستری کستن نیک فارم کستن اونا مذهب داشتن. پس مذهب گو بینیفیٹ داشته که مطلب تمامی ریلیجن که تمامی سوسایتی ها کستن تمام گروه های انسانی کستن اونا کسته ایڈاپٹ کده ایوالو کده. پس نظر ایولوشن یہ است که اینال مستن مو کی وقت کبھی مذہب رمیزنی ایک ایکسپیرٹ کے وقت کی مطلب تو باید ڈسٹنکشن کرنی وقت کے مطلب سائنس دانا کستا مطلب اسٹڈی نے اونا کے ایولوشنری بایولوجسٹ است وہ است کہ مطلب وقت کہ اونا مطلب تو مذہب رکی متو موجودہ مذہب رکی متو اونا یہ کستا انسٹیٹیوشنل ریلیجن است. انسٹیٹیوشن ریلیجن مطلب دزی سینس که مطلب هر چیز از این کسته دیفاین شده. این مثلا کسته هر مذهب از خود یک کتاب داره، کتاب کسته در عنوان گایدلاین کسته یوز میشه. مثلا مسلمان ها کسته قرآن داره، کریسچنز کسته انجیل داره، مطلب کسته چیزا کسته یهودی ها کسته تورات داره یا دا اولد تستمنت پارت انجیل کسته و اموتر کسته هندو ها کسته خود یک کتاب کسته داره کسته برایش چیزا حتی که مطلب گینه مذاهب رم که مو توپ کنی مثلا زرتشتی ها کست از خود کتاب داشتن. به هر حال هر کدام از نا کست از خود یک مقدس کتاب داره کسته اور کسته گاید نه بزو کتاب رکی انترپریت نه برای کسته یک چیزا داره یک اسکالرز یک گروپ اسکالرز داره که مطلب پورا مو مادرن مو روحانیون میگی لیکن گا زمان کسته هر ایکسپیکٹ کسته مطلب کسته تو یک فرض مثال مثلا کریسچنیتی را کرمو بگیری هر چرچ مطلب از خود یک چیزا در بازو کسته هایر اپ شی یک پوپ در بلی سرخ کسته خو مطلب یک خاص رینکینگ داره که مثلا یک نارمل اسکالر ریلیجن که د لوکل لیول منا بازو کسته از خود کسته بالتر در بازو خود بالتر در ازو کده بالتر مطلب هر کدام از نه مطابق تو رینک خوب میتونه تکست کسته خاص انترپریټیشن بده. نه مثلا منی اسلام کسته بریزمو کسته آسان تر فهمیدوش کسته مو نیک حجت الاسلام داره مطلب عام عالمای که مطلب د لیول چیزیش کسته پس ازو بات کسته مو مطلب داره که اونار کسته مو بیارنا کسته مفتیه یا پر مثال نه مجتهد یا پر مثال نه کسته آیت الله یعنی کسته اونا منی فیلد کسته اسپیشلایزد کده صحیح است دیگه مطلب نام کسته از خود یک خاص رینکینگ داره و هر کدام از نا کسته مطابق چیزی خو قابلیت زیر داره که کدام اکسپیکت زیر کسته انترپریټیشن کنه. این یوم یک انستیتیوشن که مطلب اونا باید از خو خاص اسکول بوره خاص دیپلومه بگیره خاص گریجویشن کنه تاکه او صلاحیت بده که تو چطور انترپریت منی چطور انترپریت نمونی. اینیر کسته مگه انستیتیوشنل ریلیجن خو مطابق ایولوشن که اگر این ایولوشنری پرسپکتیو ریلیجن موتو کنی یہ کسته از کدام ٹائم کسته ما ده وضو زمانه ما ده که انسان ها کسته ده وابسته ده اگریکلچر شده یعنی ده زراعت کسته شده. خو انسان ها کسته چی قصدیر شده که مطلب کو کسته چیزشته انستیتیوشنل ریلیجن کسته یعنی یک کب دیگه ما بگم پیش ازی که زیادیم بورم ما طرف بورم چری امپورٹنٹ ہے که مو فرق کنی منی انستیتیوشنل ریلیجن و اوورال ریلیجن که مطلب چیزه منی گروه انسانی ماده برای ایولوشنری هیستریز کسته امپورٹنٹ ہے که بفهم. انستیتیوشنل ریلیجن بسیار زیاد کامپلیکس ہے یعنی مطلب تمامی اسمو خبر ہے که منی ازی کسته کافی یک کلان والیم باڈی کتابا کسته جوڑ شده کی
فلسفه اکسپکت که هر حصه را کسته او کسته منیشی دیسکشن شده تمامی مخابره که مثلا ما میگیم بیگ کوشنز کسته که داره مذهب کسته کوشش کرده که اونا کسته جواب بده. مثال طور پر ما از کجا آمدی، برای چی ما زنده مونی، مقصد از ما چیز است، کجا موری، مطلب کسته میره کوشش کرده که مطلب هر ریلیجن که تو کنی کسته از خود یک تیالوجی داره برای اوریجن، یعنی مطلب دنیا چطور خلق شد، آدم‌ها چطور خلق شد، جانورها چطور خلق شد، کوشش نکسته رشنالایز ده کلان فلسفیکل باڈی داره هر ریلیجن کسته و او مو برای چیز دزی دنیا است، مقصد از مورو کسته برای زوم کسته کلان باڈی والیم نالج کسته پرودوس شده over thousand of years کسته و همی تر که مو آخرت مور چطور موری هیرم کسته بز همی تر کسته مادرن همی که مطلب مو چطور زندگی نی سوسایتی پرسنلی چطور زندگی نی سوسایتی از مو کسته چطور رنچونه ایرم کسته مذهب کافی کتا والیم در اینی سوشل اکسپرتیو لاز کسته برای خود کسته جور شده مذهب که هر حصه زندگی انسان را کسته از اندیویژوال کسته هم از سوسایتی هم کسته چیزا منه. این بسیار کامپلکس فنومنن هستن دیگه امزو خاطر وقتی که اونایی که اولوشنری بیولوژی والا اکسپکت کسته که تو منه بزنام کن برای ازی که تو بفهمی که کامپلکس یک چیزی که بسیار مثل انستیتوشنل ریلیجن وری کامپلکس چیز آمده برای تو باید کسی یک قدم پس شدنی تو باید منی هیستریش پاستی بوری برای ازی کسته تو مفهم که کسته اول نشکلایزی چطور بوده بازی کسته چطور دزی کامپلکس فارم کسته آمده هر چیز که کامپلکس بوده یا کامپلکس داشت معلوم شده یک چه اونا کامپلکس نبوده اونا بسیار کسته ساده بوده با وجود این کامپلکسیتیش اونا کسته از یک بیسیک الیمنتس کسته اونا کسته جور شده. خب انستیتوشنل والا ریلیجن که دیولپ شده کسته در دور اگریکلچرل که چیزش ده خب زمان که انسان ها کسته در بله زراعت رفتن بله اگریکلچر کسته رفتن. خب اگریکلچر کسته هیستریشی منی چند هزار سال هستن یعنی 5000 سال 10000 سال تو زیاد دور کسته گرفته نمیتنی. خب از او پیش کسته انسان ها کسته هانتر گیدررز بوده یعنی اونا کسته شکار میکردن یا که مطلب خوراک کسته از میگرفتن جمع میکردن یک جایی که میرسن. منی هانتر گیدررز والا کسته تاریخ انسانی کسته از چند لک سال گرفته تا چند میلیون سال کسته انتر مورد یعنی برای یک لانگ ترم کسته انسان ها کسته انستیتوشنل ریلیجن نداشته بلکه ریلیجنی انسان ها کسته شامانستیک بودن همینطور که مطلب شامان زتونه شامانس کسته اونا کسته ایگو خاص کانسپت خدا ندارن اونا کسته نیچر را کسته اکسپکت نیچر را کسته اونا کسته ایز خدا ماننه یعنی مطلب کسته کور آسمان را ستاره را ما را مطلب هر چیزی که اونا را کسته یک بده انسپریشن بده مطلب اونا را کسته تا سرپرایز بده بیگ سرپرایز کسته برایش بده شامانستیک ریلیجن کسته یک اونو اکسپکت داره. خب دیگه اکسپکت از اوی است که اونا مطلب ای در باور داره که مطلب تو از ترانس مری مطلب از یک اسپریچوال استیت کسته تو در دیگه اسپریچوال استیت مری یعنی انسانی که مو فیزیکلی کسته مو میتونه کسته ترانسفارم شونی بوری در دیگه ورلد کسته بوری مطلب اونا از خود یک خاص کانسپتی اوریجن کسته منیش کسته داره. یک اکسپکتی شمانیزم را اگر شما خبر باشین که موگه اسپریت از مو کسته میتونه ریپردیوس شده مثلا کسته مطلب انسان کسته که مردی تو کسته اسپریت تو دستروی نمشه بلکه او میتونه واپس باید مطلب او میتونه در صورت مرچه باید در صورت گو باید در صورت خوک باید در صورت چی فارم کسته او کسته میتونه کسته منیش کسته باید مطلب یک ترانسفارمیشن یعنی شمانیزم کسته بیسیکلی اینمی کانسپت داره که اونا مطلب امزو خاطر دیگه کانسپت سرم که مو داره که مطلب اونا همگه اینگیر جن گرفته یا پر مثال اینگیر کسته ولیش روح آماده ولیش سایه آماده اینا کسته تام کانسپتی شمانیستیک ریلیجنز شمانیستیک آیدیاز شمانیستیک کانسپت است. خب پیش از این ارگنایزد ریلیجن کسته شمانیزم کسته دمانی چیزا کسته زیادتر کسته بوده و شمانیستیک هر کدام از خود یک خاص چیزا کسته داره. خب پیش از اینکه انسان ها هانتر گیدررز کی بوده مطلب اونا کسته زیادتر هانتر گیدررز کسته زیادتر اوتیم شده که انسان ها از منی جنگلا کسته برو بداشتن اونا کسته دبنی سواناز یا منی گراسلند یا منی اوپن فیلد کسته بوده. انسان کی وقتی از دیگه پرایمیتس کی برو بدار شده
و تقریبا کسته 5 تا 7 میلیون سال پیش کسته انسان ها کسته از مطلب وقتی ما گپ انسان میزنیم ما گپ هوموسیپینز را کسته گپ میزنیم خب 5 میلیون سال پیش کسته کټای سپلیټ کی د منیز نا کسته استوان نزدیک شده انسان ها کسته چیمپنزیز انتر از منیز شده 5 تا 7 میلیون سال کونر کسته مو کسته گپ میزنیم پس دیگه گروپ کی مطلب بسیار از مو کسته کلوز هستن که مطلب 99% ژنتیکلی کسته مو سیمیلر او کسته چیمپنزیز هستن شما کسته ریلیجن اینال کسته مو تو کنی منی چیمپس قد انسان گروه انسانی کسته ما اینار مزید دیتیل کسته ما خو منیش کسته ما درو براد کټه پکچر شمو بس بعد کسته منیش کسته مزید تفصیلش کسته ما خب منی انسان منی چیمپنزی که مطلب می از اردویش کسته اول پارت یک گروپ بوده مطلب اینا کسته ژنتیکلی سیمیلر بوده باز اینا کسته منی کسته دیوایډ یعنی دایورت شده دو تقسیم شده انسان ها گروپ شی علیده ایوالو شده چیمپنزی کسته علیده ایوالو امانی امزی 7 میلیون سال چیمپنزی هم ایوالو شده یعنی او چیمپنزی هایی که 7 میلیون سال بوده او قدزی چیمپنزی های مادرن فرق نخو اینا هم ایوالو شده گروه انسان هم کسته ایوالو شده خب بس اردوش کسته دو مختلف تراجکتوری داشته یعنی مطلب اینا کسته اردوش دو مختلف راه گرفته دو مختلف طریقه کسته ایوالو شده خب بس چیمز کسته زیادتر منی جنگل مندن بدنال کسته چیمز کسته ریزه کسته گروپ کسته منی خبرن زیادتر کسته اینا کسته علف خور هستن سبزی خور هستن خب گوشت میخورن بسیار کم نسبت ده انسان ها که بودن بس برین سایز نه کسته قد انسان ها کسته بسیار انتر منی کسته فرقه خب برین سایز هست نه کسته ریزه بس باوجود امزی که ناس ریزه سوشل گروپ داشتن باوجود ازی که نا کسته برین سایز کسته ریزه بودن باوجود ازی که نا کسته مختلف چیزه کسته داشتن ژنتیکلی 99% خدا ما یگه و اینام کسته اگر تو خیال کنی که مطلب منی چیمز کانسپت ریلیجن و چیزنی هسته دیگه اینال کسته اونا که evolutionary biologist هسته اونا که primatologist هسته اونا که primates را استدی منه اونا کسته موگه که ارلی کانسپتی ریلیجن منیز نام هسته یک مثال کسته اونا چیز میده یک مثال یہ ترسته که وقتی که واترفال به گو جایی که آبشار که باشن نزدیک آبشار چیمز که آبشار که مینگرن اینا کسته انسپایر میشه مطلب اینا کسته ایموشنز شلی اراوز میشه یعنی مطلب ایموشن جذبات از نایت بال میشن اکسایتد کسته فیل باز اینا کسته سنگ من دخته منیاو کسته دانس منن کسته چیزا میشه و همیتر دورانی که بارش میشه بارش هم کسته اینا کسته اکسایتد یعنی منیزی کسته در نظر ایولوشنری بایولوژیست کسته ای چیز کی ماده و از خاطر دی ماده که مطلب برین تو سب کورتیکل ایریش کسته است او کی ایریش کی ایموشن در کی کنترل نه او کسته منی پرایمیټس کسته استسته گرو کړ و منی چیمپس کسته کافی زیاد ډیولپ شده د منی چیمپنزی زمو دور مطلب یعنی 6 میلیون سال پیش منی انسان کسته او کافی چیز شده رول ایموشنز کسته منی دی چیز است ایموشنز کسته یعنی ایسه شکرچ قص کی تو مطلب ایسه برین تو ایریش کی کلان است مور ډیولپ کسته او سنس گروه را میده یعنی گروپ فیلینگز کسته گروپ فیلینگ کسته پس یک اکسپیکت که مطلب تو ریلیجن را کسته تو دیفاین یعنی ارلی چیز اجتماعی او کسته سنس گروپ فیلینگ است بدر چ قص کی تو ډیولپ منی تو بود ایسه چیزی تو که ایوالو شد بجو گروپ فیلینگ را کسته منی تو کسته زیاد نه بس وقت کی वो ऐसे इमोशंस के जाचुत बस अब सेंस की तो दरे सांस इंस्पिरेशन की तो दरे साइंस एक्साइटमेंट की तो दरे ये गो चीज की पूरा चीज बगे ताज्जुब की मो द फारसी मुगी ओनु की दबरे इस की माया वो किस खातिर उन मु साइज ब्रेन तो किस तो नहीं एरिया की मनी सम मतलब खातिर मनी चीज की माया बारिश वाली फेनोमेनन या पर मिसाल कस्ता आबशार वाली फेनोमेनन उनार कस्ता एक्साइटन और रंगे इंसान और कस्ता ज़बान न दर कम्युनिकेट न दर इतर कि उन्हें कस्ता खुद तो एक रिलीजन या खास चीज़ करना डेवलप करना लेकिन वो फीलिंग रहता है बजामू कस्ता उन्हें कस्ता द सूरती ग्रुप कस्ता मनीख कस्ता चीज़ आना हो दो एनाल कस्ता चर रिलीजन कस्ता इवाल्व होता है रिलीजन डायरेक्टली इन्वॉल्व नष्ट रिलीजन कस्ता बल्कि बाय प्रोडक्ट होता बाय प्रोडक्ट द जी सेंस होता कि असल ये इससे की इमोशंस रहा इससे की ब्रेन रिवॉल्व होता वो खातिर दिश्त की हर खातिर की गुरुही लाइफस्टाइल कस्ता उनार कस्ता चिकार करना रिवार्ड होता है ने इवोल्यूशन यानी नेचर कस्ता
کستا منیزی کستا از خاطر زور که چیزش نخو بازم خاطر چیمز کستا بنی گروه کستا زندگی نه بازونو کستا باندیج چی بازو برین که دیولپ شده بازو کستا بای پرادکت از اویی است که مطلب او چکی ایمونو ایسی ایموشنز کافی والف شده سنسی آنسپریشنز که زیاد میشه بازونا نسبت ده دیگه جاندارا کستا نسبت ده دیگه میملز ما گپشی میزن پرو جاندارا ما لا گپشی نمیزن نسبت ده دیگه میملز ما کستا زیاد سنسیتیو میشه همین سنسی آشی انسپریشن شی تعجب شی کیوریاسیتی شی اثر دیگه کستا زیادتر میشه و یکی سیز مثلا دیگه ای سیشی است که اونا سنس امپاتی منش زیاد میشه امپاتی مطلب دزو سنس که تو اما تا کنفرم مثال اگر یک خنده که تورم ده خنده مایره مطلب اگر گروشم خنده که تون ده خنده مایره اگر گروشم گریه که تون ده گریه بایی صحیح است یعنی او چیزایی که در صورت یک دیگه گروه ها کسته در صورت گروهی کسته که ایموشن تو کسته سیز اونا کسته جورم شه خو می ایموشنز شی کسته اونور کسته سنسی امپاتی کسته مگه بعد امزو خاطر بریزی که مو چرکی گروه که تو من یک جنگل که تو یک جای که در صورت گروه منی چانس سروایول تو کسته زیاد میشه اینی مطلب اکسپکتی چیزی هسته بعد امزو خاطر کسته چیمز کسته در صورت یک گروه کسته زندگی نه یک جای که جنگ منن یک جای که شکار منن و امیتا که تو در صورت گروه که چیزا منی اگر منی گروه گو اختلاف شد باز اونا کسته میشه کوشش منه که اوستا فکس کنه مطلب هم اختلاف ورکسته اونا منی کسته فکس کنه و سینس گروه در زیم است که اونا فود شیرینگ کسته منی زیاد میشه خب این مطلب یک اکسپکت است گبا ما خبرم کسته دور دراز میشه لیکن ما کسته دوباره کسته سمرایز متاک برایشم کسته ایزیش نه هر جانداری که مطلب در صورت گروهی زندگی نه اونا کسته کامیاب میشه ایولوشن کسته و ریوارد منه یکی سی و زمزو خاطر کسته پرایمیرز کسته اینا کسته بریزی که مطلب اونا گروهی چیزیش کسته چانس سروایول چیز زیاد میشه زمزو خاطر برین والا ایسیز کسته کتا میشه که منیش کسته ایموشن قد انتلیجنس زیاد تعلق نداره خب قد ایموشنز کسته تعلق در ریلیجن کسته و ایموشنز کسته بسیار کران رول داره منیزی که یک گروهی چیزی طور کسته کامیاب کنه خب منیزی ایموشنز کسته چار بیسیک ایموشنز کسته یعنی فرست آردر ایموشنز کسته که مورموگی وسته انگر خب مطلب کسته قار اگریشن و غصه که مطلب تو دبلی کو چیز داره بقی خوشی چار دانه بیسیک ایموشنز است باقی ایموشنز کسته مثال طور پر جلسی است یا اون چیز است یا فر مثال کسته گو شیم است یا فر مثال گیلت است اینا کسته سیکنڈری اینا کمبینیشنی پرایمری ایموشنز کسته منیزی اینا کسته خب بیسیکلی اینی چار چیز رو کسته تعلق شده انزی کسته که گروه انسان گروه یک گروهی چیزر کسته منیز جور نه اینا تعلق کسته قد ایموشنز باز اگر ایموشنز کسته که کتا شد بازم باند گروهی کسته مضبوط تر میشه و گروه کسته منیش کسته منیزو کسته مضبوط تر میشه خب بازم زو خاطر کسته چانس سروایول از ناکسته زیاد میشه یعنی مطلب وقتی که تو در صورتی گروه که تو شکار منی تو میتونی کتا کتا شکار کنی خب مثلا یک اندیویژوال والا شکار که منی ریزه جانور خوراک تم لیمیت میشه لیکن وقتی که تو در صورت گروه کسته تو شکار نی تو نه صرف میتونی کتا کتا شکار آرام کسته تو بهترین شکار کنه و فود اویلیبیلیتی زیاد میشه بدی است که یک آدم که منی گروه یک که طاقتوره اونایش که کمزوره که صحیح شکار نمیتونه و زوش که شکار نه قد فود قد زو شیر میشه و اونایی که کمزور اونام کسته چانس سروایول چیز زیاد میشه و اونایی که پیرم کسته منیش کسته زیاد میشه خب ما میخوایم دیفاین کنیم که مطلب spirituality کسته مطلب می سینس ازی کسته منی پرایمیتس هم است خب مطلب او پرایمیتس که خاص طور پر قد انسان کسته که نزدیک چمپنزی که 5 تا 7 میلیون سال پیش نداور شده منیز نام کسته وجود داره خب و دنال مومای کسته طرفی گروهی انسانی کسته برایزی کسته ما شمور مکم یک ریکامند شما یک دانه داکومنتری بی بی سی کسته منیش تو کده باشن منیزو گر شما تو کده باشن مطلب یک گروهی آفریقایی هست کسته خب مطلب خالی دست چی کسته یک نیزه یا تیر است اونا کسته تو اون که یک دانه شیر کسته یک دانه امزو وایلدر بیست کی موشر کسته موگی رنگی گوڑا وری است لیکن کسته یک گوڑا خر که مطلب کلر داره مطلب سکینی براون کلر کسته پیکا براون کسته کلر داره امنا فول در صورت گروه میشنه سرش کم رنگی گاوری رنگی جانش کسته رنگی گوڑا وری تایپش کسته داره وایلدر بیست سر گوڑا خر کم ریزه
شیر که اونها شکار نه گروهی شیر است. بعضی افریقایی که است ویت کنه وقتی که شیر رو شکار نه چپاونه میخواد د خوردوش نه باز اینا در صورت گروه نگریخ که است گرفته است است طرف شیر که است مورن خب باز اون گروه شیرا که توتان خب ایسون که اینا که نزدیک شما چرکی یک نفری نماید در صورت گروه وقتی که دبله شیرا نزدیک میشه شیرا که است شکار خوریلا نه بازو که مور باز اینا که است جلدی مورم یک دن ران زور که است جلدی کټونه زور که است بله شانی که دا واپس ماین با شیرا که است دوباره واپس ماین دیگه اینی ډاکومنټری ما ذکر از خاطر ذکر کردم که مطلب وقتی که انسانا که در منه هنتر گیدرارز که بوده اگر تو یک دنه شکاری بودی تو مطلب گو ریزه ریزه جانور کسته تو میتونی شکار کنی اگر تو میخواستی بور گورخر شکار کنی یا پر مثال کسته تو بوری و گو وایلدر بیست کسته شکار کنی یا گو کسته بفالو مثلا تو بگیری شکار کنی اوناخ شاخ در اوناخ زور در اوناخ طاقت در صورت گروه میتنه کسته خودی هنتر کسته اوگار کنه بزده بکشه باعث مرگ میشه لیکن اگر اونا در صورت گروهی که مکدن اونا میتونسته کٹا کٹا جانور کسته شکار کنه یک و دوی میتونسته که مثل که ما اگزمپل شیر میتونسته بیل که شیر بورو شکار کنه یا مثلا گو جانور که بور شکار کنه بزنا کسته بور اونار کسته ترس بیده اونار از منیز پس کنه یکی سی شکار اونار کسته گرفته کسته خانه بیرن بعد این خولتای ریز شکار نمیتن اونایی که پیر اونا کسته شکار نمیتن یا اونایی که مثلا خاطی اونا کسته شکار نمیتن خاص روی خاطی اونایی که شکم تو مشت اونها نمیتونسته کنه بعد نه شکار میکنم فود که نمیوردم فود که استقدنا شیر میشه بعد وقتی که تو در صورت گروهی که تو زندگی نه خام نیز نکسته اختلاف میشه منیز نکسته ناراضگی هم شه اختلاف میشه جګړه میشه بعد امزو خاطر کسته یک خواص نیچری که اونا گروه هسته که اونا کسته کوشش نه که سوسایتیش کسته گروه کولپس نکنه چرا که اگر او کولپس کرد تو میتونی تمامی کسته چانسی مردوی تمامی هسته خب من یک گروه کسته سروایول هسته بعد امزو خاطر بریزی که اونا که تو قدیری امنت کنی تو گروه خورنگاه کنی بریزی تو چکار نه وقت که تو جنگ کردی تو بعد از جنگ تو صلح منی خب اگر تو ناراض شدی تو مناو منی خب برینزی چیزایی که تو ضرورت ازی داره که تو ایموشنز داشته باشی بازم خاطر او ایسه برین انسان که مطلب نسبت چمپینزیز که دو برابر کلان است ایسه که ایموشنز رو کس کٹانی یعنی که او قد ایوالو شده خب بس اگر برین که کٹا شده برین که ایوالو شده بازو خوراکم برای خکسته هم قد ضرورت داره بازم خاطر کسته گروه های انسانی کسته کٹا شده اوور تایم کسته اینا مثلا چمپینزیز که بوده اونا ریزه گروه داره نسبت از او که انسانایی که هنتر گیدر است داشته و شروع اول نه گروه های انسانی کسته ریزه بوده اینی مثلا کسته وقتی که انسان از منی بونوبوز که مطلب چیز بخشش باشه از منی چیمز که نام چیمز بونوبوز اردوش لچکی وقتی که از اینا کسته جدا شدن او زمان کسته انسان کسته یک اسپیشیز نبوده بلکه 5-6 اسپیشیز فیلال مو خبری که متوسطه او 5-6 اسپیشیز یعنی این انسان‌ها که شما میگن که ما هومو سیپینز میگی کسته هم سروایول شسته و یک گروه شکسته که زنده مانده باقی 5 گروه شد که متابعه خبری اونا کسته از بین رفته اونا اینستینکت شده خب داینده میتونه نو فاسیلز باید نو دیسکوری اکشن میتونه زیادتر اسپیشیز بوده بعدم خاطر یک بلوک اسپیشیز انسانی کسته از بین رفتن دیگه بعض اوقات مطلب گاز من مردوای تر سوچ میکرد که مطلب گانه بلکه چند سال پیش مطلب کانسپت هی بود که مطلب انسانا کسته از ایست افریقا کسته ایوالو کنه یا لینا درو نو ایویدنس که ما نام میتونه پین افریقا باشه یعنی پوری افریقا کسته ایوالو کنه باشه باز اینا کسته گروشی که مایگریشن کردن مرچ کردن یک گروشی از بین رفته باشن بس کدی یک کسته میلاب کرده باشن نو گروه ها تشکیل ده بزی ریزه گروه کسته اینا مایگریت کرده چند دفعه اینا مایگریت کرده مادن د میدل ایست کسته چند دفعه اینا مادن فاصل ایویدنس داره منگه یک بلوک از نام آمادن مردن یعنی گروه انسانا ریزه گروپاش که برو بداشت از منی افریقا اولنا گروهاش زیادتر سروایو نکرده مرده زمین که آمادن رفتن بس ده اوور تایم کسته استیستی استابلیش کردن بس اینا کسته پیلاو شدن ده اوور ایشیا کسته از بعد یورپ کسته رفته بیسیکلی کسته خب دیگه گروه هنتر گیدررز کسته اوور تایم بدم گروه ها کسته کٹم شد بزرش قصد که گروه کٹم شد چانس سروایول اندیویجوال شم زیاد میشه چانسی گروه شم زیاد میشه بس برای زو کسته تو اموقز کامپلکس سیت ایموشنز ضرورت داره مثلا اگر ریزه گروه هستن ریزه سیمپل
سیمپل است که مثلا مسئله مسائل حل کن هر قصد که سایجا گروه کتم شه امو قصد کست منیز نه کست اختلافات و جگره و چیزیش کست امو قصد کافی کامپلکس میشه خب بس برای که تو اونا رو کنترل کنی منیج کنی تو هم قصد هایر لیول ایموشنز دکار داره هایر لیول کامپلکسیتی کست برای کست دکار داره بعد امزو خاطر کست های لیول آیدنتیتی و سلف گروپ فیلینگ کست تو ضرورت داره بس اونو میشه که ریلیجن که یک چمپنزی داره که مطلب یک آو از بارش منن یا از چیزا انسپایر میشن وقتی که در لیول انسان هم برسن نه صرف برینچ زیاد سنسیتیو میشه زیاد کست از هر چیز کست اونا متاثر میشه یعنی مطلب ارلی انسان هاروش نه که نه مطلب چیزا کدن آرت کی کدن مثلا گو اونا کست انسپایر کست زیادتر کست بلیزو کست شکار گو رو کدن و چیزای شکار رو کدن از بعد سورج و ما و موسمیات را انترناک است درو پینتینگ نه تو اونو چیز است که نار انسپایر مونه درو انسپایر یعنی سنس ایموشنز که استیم خاص کامپلکس میشه خاص سنسیتیو میشه بس وقتی که انسان هم یک خو گروش کټه میشه اینا که است قدیدیه خو تاوبال میشن مخز مطلب اختلافات و چیزیش هم خاص کامپلکس میشه بس برای که اونا را چیزا کنه مخز اونایش ایوالو میشه نه صرف برینچ ایوالو میشه بلکه ایموشنز هم ایوالو میشه بس برای که ایموشنز تو جواب شده بدی بس برای که تو باید یک سورتی گروپ فیلینگ یا گروپ آیدنتیتی یا گروپ چیزا باشه که اونا کستم خاص کامپلکس شده بس اینی جسته که یونیک است اوریجن شمانیزم مایتو نام شمانیزم کسته نه صرف کسته دمزید دنیا کسته تو فینومنن شرکست اکسپلین نه بلکه اونا کسته چیکار نه کی مگر نه بغیر از کسته دیگه دنیا ها هم هستن خب بس مطلب کسته این قضیه است کامپلکس کسته میشه بس وقتی که مطلب اینا آلریڈی کافی ڈیولپ بنا ہے لیکن وقت کی انسانہ کے در صورتی سوسائٹی میں یعنی مثلا ایگریکلچر منن وقت کی دیگه ایسای سوسائٹی کے اسٹرکچر پیدا نه مطلب کے وقت کی انسانہ کے در صورتی ایگریکلچر در صورت فارمنگ کی مایا چرکی گروهی زندگی منن خانهاش استرکچر میشه دیگه اینا مایگریت نمیکنن شکار نمونن زمین دارن اونش کشت منن خوراک ذخیره نه خوراک محفوظ منن خوراک چیزنن بس برای که اینا رو کار چیزا کن بس منیجمنت ازی که استموشه سوسایتی رو که منیج چیزا کن هر قصد که سوسایتی کامپلکس میشه بس ریلیجن هم که است قچی هم قصد کامپلکس میشه سوسایتی استرکچرد میشه استه ریلیجن هم که است استه استرکچرد که است منیج که است منیج که است میشه خب دیگه اینا که دوباره که ما میخوایم سمرایز کنم کم بنیشیم که ایزیش نما خبرم که جواب ازی که کم کامپلکس است خب ایولوشن مذهب که بای پرودکتی انسانی ایولوشن است خب منیزی که استان کټر رول که ایولوشن ایموشن است که مطلب وی سی برین که ایموشن کنټرول نه سب کورټیکل پارټ که او تقریبا نسبت چمپینزیا آلریډي نسبت د میملز کټه و د سایز شي لیکن از منی انسانه که تقریبا دو برابر که منیزی شده بس نسبت امزو خاطر مو نسبت چمپینزیا که 2 times more sensitive درباره فینومننی چیزا که مو نه صرف که مور بارش اکسایتد مو نه صرف که مور آبشار که مور اکسایتد نه مور ریزر زدی که ورلد وایرس ورلد بکتریا که مونه راکس که مینرالز که یال مو کرتا یونیورسل که مو گپ میزنی اتمز و سب پارتیکل اتمز که کچی معلوم اید نموشه مو که تمام تمام ازی اکسپیکت که مورا ایوالو چیزا منه اکسایتد منه تمام از نه که مورا چیزا منه ای از خاطر ای که بای پرودکت ایولوشنی برین است و او از خاطر چیزده که از خاطر گروهی که بس امزو خاطر که وقت که نال متمم جدید سوالات جدید سوسایتی است خود پوشنیم بل ما یک مثال بدم بس مو که واپس طرف ازیم فرم مثال شما که جال مطلب این مثال از منی خواهم مثال ساینتیست است شما اگر مطلب که جولگا اگر که توق کنین که مطلب ویب خور که اونا جورنم جالی خور که اونا جورنم جال خور که جورنم یا نیت خور مجار ورد که تو استوال لبریش که اگر تور بیگ ڈیمیج کنی وہ که دو کارنه یا اول که کوشش نو ریپیر کنه یا که مطلب جدید ریپیریبل نه بس یلا نشر معامله سوسایتی از مون کسته می ترسته چرکی مون کی جالی زو برای سروایولی مکړه چیزه کسته جو لگا مقدم امپورټنت برای از مو کسته گروهی زندگی مقدم امپورټنت زو خاطر کسته مو درباره قبیله خو درباره فامیلی خو درباره قبیله خو درباره معاشره خو درباره هر استیش کسته مو سنسیتیویتی شو من خو اگر مو ترفیل نکی گو ایکسپیکٹ سوسایتی از مو امو کای مکړه امو کس کی مطلب جو لگا کسته مطلب جال سے گوی فارسٹ کوشن ریپیر کنه अब तर मोतो ने गो इसे सोसाइटी از مو درو ये गो इसे फैमिली از مو
یگو سی انسانی گروه یا گو سی انسان دنیا کسته دمیج شده مو کوشش نکسته او را ریپیر کنی انمی است همزو خاطر کسته مو منی پالیتیکس حصه میگیری همزو خاطر مو منی ریلیجیس سنسیتیویتی شوم دمو یار نو نسل خراب شده اینی ترمون اینا درو تبام شده درو تبایی مورینی خراب شده اینی خراب شده خاطر دی که تو درو خبری که مطلب اینی سی سروایول است دوست اینی اکسپکت است تو که درو چیزام شد بس او دمیج میشه دیگه همزو خاطر کسته تو منی پالیتیکس حصہ میگیری روز اکانومی کسته تو توغمونی ونی تعلیم کسته تو وشخور میلی ونی اجتماعی اخلاقیات معاشره کسته تو درو منیش توغمونی خوراک چیکار میشه نیوتریشن درو چیکار میشه انوایرمنت درو چیکار میشه تو هر اکسپکت که تو برایش توغمونی اصل اتمپتی انسان است کوشش انسان است که گروه هی زندگی خود کسته اونا از دمیج شدو کسته بچاو کنه اور کسته ریپیر کنه هر کس مطابقی زور اکانومیست کسته کوشش کردره که مطلب اکانومی کسته از دمیج بچاو کنه اور کسته ریپیر شنه اونایی که ونی پالیتیکس کوشش نکی گورنمنت سیستم رو کسته تیزده کنه بچاو کنه اونایی که گلوبلیست است اونا کوشش نکی گلوبال آرڈر گلوبال سیستم رو وری کدری کی اونما کسته بچاو کنه اونایی که مذهبی است اونایی که علمای مذهب است اونا کوشش او درو مذهب کسته درو بین مورال مو کسته مذهب سیف کنی کسته امپورتنت اکسپکتی سوسایتی است اونایی که مثلا کسته ساینتیست است اونا کسته دزی ورینه خونج کلایمت چینج ماده دنیا کسته درو تبایی مور نسل انسان کسته برای تبایی مور خب خلاصه کسته هر چیزا کسته تمام ازنا کسته یکی چیزا ده مثلا او کسته گروهی زندگی ریلیجن کسته بای پرودکت ایولوشنی گروهی زندگی است خب برین هم که شده بار پارت از او است خب مثلا ایموشنز کسته از او برو داشته اون کسته هی بای پرودکت است اینتلیجنس است که بای پرودکت است اگر انسانا که گروهی زندگی نمیداشت نه برین چی کٹام شد خب نه ایموشن میومد و اینش کسته نه مذهب بود نه پالیتیکس بود نه ریلیجن بود هیچ کدام از نکسته بود بس این چی کسته اهم چیزی است که یک گروهی زندگی خب ما یک بار ریپیت نم که در نظر از ما کسته این چی کسته برای ازی کسته امپورتنس داره تو اینال ما پس دوباره از ما آیا مذهب قد ساینس تکراو داره نه از خاطر چیز نداره چرا که مذهب کسته ایوالو شده بای پرودکت از اوسته او هلپ منه که توی گروهی زندگی کسته داشته باشی تو من از گروهی زندگی کسته ای پارت ایولوشن انسان کسته در مدد نکسته ارتقا کنه پیشتر بره خب آیا تو ایز ساینتیست کسته پس وقتی که تو میگی یا ما مذهبی انسان هستم تو خبری که مذهب کسته بری گروهی زندگی کسته بینفیت ده یک کسته بنیش چیز است پس آیا وقتی که آیا لازمی است که تو هر اکسپکت مثلا معامله ساینس است ما باید بر از عالم پرسان کنیم که او دو فیلد نیست نه او ریشنل نه او لاجیکل کسته نیست وقتی که در معامله یونیورس ما کسته از فیزیسیست پرسان او از استرونومر کسته پرسان ما گپ ریپیت نو لیکن برای امپورتنت در نظر ما یا آسان‌تر میشه جواب دادوزی وقتی که معامله گو کیمیکل ما از گو کیمیست کسته پرسان خب وقتی که معامله ایولوشن ما کسته ایولوشنری بایولوژیست کسته ما کسته پرسان وقتی که معامله مدیسن ما کسته از گو دکتر پرسان وقتی معامله خوراک ما از نیوتریشنیست کسته پرسان صحیح است دیگه اینی ایریا است که مو تو نمیتونی مطلب کسته تمامی بردن کسته برده گردنی عالم بنخته و این که مطلب بعضی ساینتیست هست مثلا کسته ریچارد داکنز ولی کیو کسته ما این کسته که کانسپت خدا را پیش منه و کوشش منه که چیزا کنه این در نظر از ما کسته میس گایدد گواه است خب میس گایدد دیسکشنز است میس گایدد دیسکشنز کسته دزی سنس است که مذهب کسته او ذرت وجودی خدا را نداره پیش از اینکه مطلب مردم کانسپت خدا را داشته باشه شمالیزم کسته از مذهب کسته اگزیست کرد یا که مردم انسان کافی کامپلکس شده بعض از آدم اونایی که کم ساده تر بود اونایی که مالتیپل خداها رو بهش یقین داشت یا که کم اینطور یک خدا که قبول نه یک خدا ولی کانسپت که کافی جدید است این انستیتوشنال والا که ریلیجن است خب کانسپت ریلیجن مزید چینج میشه هر چقدر که انسان نا ترقی کرد گروه انسان ها که چیزا که کانسپت ریلیجن و تصورات انسان هم که اوور تایم که ایوالو میشه خب دیگه امزو خاطر که آیا ساینس و مذهب منی خو کنترادیکت نه
از خاطر کانترادیکت نمونه از خاطر ازی که ریلیجن کسته کوشش نکه گروهی اجتماعی زندگی انسان ها کسته هلپ منه که اونا مطلب در صورت گروپ فیلینگ شرکسته یک جایی که کنم مثلا هر ریچوالز که شما منه مثلا رمضان تو برای مردم ها کسته یک جایی که مثلا خوراک میدن نظر منن نیاز منن ماه محرم کسته یک جایی که کسته ماتم منن یک جایی که نوحه میخانه یک جایی که نماز میخانه یا پر مثال یک جایی که چرچ اٹینڈ منه یا مثلا رنگین دعا و یکو چیزی کسته منه یک کسته تو یک فیلینگ گروهی کسته دمانی زو کسته تو کسته میده نه ولی سی زندگی انسان ها کسته منی کسته ممرا و سائنس هم کسته ریلیجن را کسته تزی نیاز تو منه که ثابت کنه که خدا وجود داره یا نداره ای کسته میس گایدد ڈسکشن ہے مو کسته انج بایو که خدا وجود داره نداره خدا وجود چی رنگه نیه ای کسته ساینتیفیک سوالانی ہے ای کسته میتنه فلسفیکل کوئسچنز باشه خو مو دزو کار نداره این میتنه ریلیجیس کوئسچن باشه ای دز مو تعلق نداره خو ای که آخرت وجود داره نداره چطور میشه چطور نمیشه یا افتر ریزه دیتیل که تو منیش که میزنی ای پارت ساینس نیست ساینس دزی کسته انترستید نیه که فر مثال تو یک دن خاطو اجازت میدی 4 دن خاطو اجازت میدی یا فر مثال طلاق تو چطور میشه نکاح تو چطور میشه مثلا کسته چرنگ 20 نماز میخوان 20 نماز میخوان او دزی چیزا کسته دزی چیزا امپورتنت نداره چرکور یک فینومنن شکسته میگیره و ریلیجنس و specific to religion کسته میگیره خب اونا ریلیجیس بیس اینا کسته فلسفیکل بیس است ساینس کی وقت مذہب رکی تو منو کسته در صورت ازی منه کی بینیفیٹ ازی منیزی ما انسانی گروه کلکتیو فیلینگ قد ازی کسته تعلق کسته چطوره و فیوچر ازی کسته چطور میشه بله ازی زیاد امپورتنس ہے که مطلب نام گو اینا فور چطور شیر نه چرا که بسیار بسیار امپورتنت اگر تو مطلب بیش نکردی تو سوچ کنی خب مثلا نال کسته شما اگر تو کده باشین شیرم که شکار نه او اول میل دامیننت شکاریش کسته اول مخره کوریش که پر شد تاکه اون نخورده دیگر خوردن نمینه کوریش پر شد بس بعد کسته دیگر کسته میده صحیح لیکن وقتی که تو دمانی انسانا که تو مایی انسانا کسته بعض اوقات وشنی مطلب این طرز که خدا کوریش پر منه ہوتے لیکن کسته کافی فود کسته شیر منه قد کمزور قد غریب فول قد بیگانه حتی اونایی که اونام که مو ایتیست است اونام کسته یک مذهبی کانسپت کسته اونا داره دزی اونا صرف دزی سنس خود حرمت مو ایتیست است که اونا مو یک کانسپت خدا را تصور نمیده لیکن اونو کانسپت انسانیت است نه کانسپت گروهی اجتماعی فیلینگ خو منیز ناسته پس اونا مذهبی هم در نظر مو اونا کسته مذهبی اونا منی ڈیفینیشن مذهبی ما صرف فرقی است که اونا کسته انسانیت رہے مطلب گروه انسانی کسته فوقیت میده بلی گو سوپر نیچرل بینگ خب پس امزو خاطر اونارم که تو کنی اونام کسته دونیشنز میدن چریتی مونه لاز پاس منن منی پالیتیک سیستم میگرن کوشش منه که ریپیر کنه سوسایتی ریپیر کنه سوسایتی پروگرس کنه فیوچر ببره طرف چیزا ببره حتی که تو اونا که کامونیست است اونام کسته مذهبی تصورات داره مذهبی تصورات از نه است که مطلب جسٹس په دې پورا معاشره کسته ایکول منیش کسته تقسیم بندیش کنی یعنی مطلب اونام کسته برای فیلینگز گروهی مطلب اونام فیلو ورکرز ما یا کامریدز ما قد از ما کسته چیزا کده مطلب گروهی فیلینگز منیز نام است خو اونام کسته اگر پر مثال فود میده یا دونیشنز منن یا مطلب احتجاج منه قانون پاس منه یا پر مثال اونا کسته برای زو استرگل میده برای زو قربانی میده اونا گود فیلینگ نه spiritual feeling بنیز نام هسته اونام کسته خودون خور کسته خیال نکه مطلب موگو کار کردی برای گو مقصد کار کردی برای گو چیز کار کردی به هر حال تو نمیتنی از گروپ فیلینگ کسته تو تا کنی خب گروپ فیلینگز منیز تو هسته شیر ادی که مطلب تو کوشش نکی سوسایتی رو ریپیرز کنی چیزا کنی ای کسته منیش هسته خب منی تمام هسته ده هر صورت تو میگری فرق نمونه که مطلب تو بلی خدا یقین داره آخرت یقین داره یا نداره بلی چیز یقین داره هر رنگ تو کانسپت هر رنگ پولیٹیکل ویو داره هر رنگ تو چیز داره به هر حال تمام بلی زیگری نه که مویسی گروه هسته گروه فیلینگ داره و کوشش نکی گروه را کسته برای فلاح بهبود زو کسته کار کنه اگر کو جای فیلینگ نکه ڈیمیج ده کو ریپیر برای ریپیرش کسته کوشش منه کی جوشن به هر حال ویدیو دراز شد ما از خاطر از کسته معذرت میخوایم چرا که ما میخواستم این کانسپت کلیر کنم از خاطر ما یک بلوگی سی گوار ریپیت که ما میخوایم که می گپ کسته بومن چرا که برای ازی کسته کافی میس گایدد یعنی
حساب کن کس بلی ٹاپک برو مردما کافی زیاد تر ڈسکشن شده هم خاطر د ذهن مردمای تر تصورات مادن کی ساینس گو مختلف چیزا ریلیجن گو مختلف چیزی ہے اونجی کستا یه گو تکراو کستا دمانیش کستا هستا. بهرحال ما ذاتی اکسپکترم گفتم که ما چطور تو عمرم کو تصوری ایولوشن رم کستا ایولوشنری بیولوژی رم کستا بریش گفتم لازمی است از این قول کستا ما گو یک گلو چیزا میس کردم چون که تاپیک کافی واست است. شما اگر سوال دارین نگویسیشن برشم کلیر نیست یا اگر شما اعتراض دارین یا اگر شما حتی که آلترناتیو اکسپلینیشن دارین ضرور از ما برسانین. ما کوشش نمو که دیگه کستا شیر کنم. امید نم که ویڈیو اگر چه لینکی است برایشون کستا گو پوینت مفید کستا منیش کستا یاد گرفته باشین. یک جهان تشکر.